درود به همه دوستان. تصمیم گرفتم این مبحث حرکت جوهری رو که در یکی دو تا ویدیو دیگه توضیح داده بودم و نقدهای زیادی کرده بودم به طرفداران این نظریه و فیلسوفان معاصر ایران و روشنفکران دینی و غیر دینی، تصمیم گرفتم به خاطر درخواستی که بینندگان این ویدیوها زیر ویدیوها و در کامنت ها و تماسایی که با من داشتن، به خاطر درخواست اونها برای بسط بیشتر این نظریه و نقد اون، تصمیم گرفتم یک سری ویدیوهای کوتاه، حد اکثر 30 دقیقه، چه میدونم 10-15 تا ویدیو احتمالا منتشر خواهم کرد و به صورت مبسوط هر کدوم از ابعاد این قضیه رو مطرح خواهم کرد که دیگه به اون صورت فشرده و نباشه و آسو طولانی نباشه که از حوصله دوستان خارج باشه. اینها رو همونطور که عرض کردم ویدیوهای حدود 25-30 دقیقه پر خواهم کرد، 10-12 جلسه، هر چقدر که طول بکشه و افراد میتونن ویدیو رو انتخاب کنن اون قسمتی رو که علاقه دارن و ببینن و کمتر لازم نیست که 2 ساعت 3 ساعت روی ویدیو وقت بگذارن. مسئله ای که مطرح اینه که مثلا چرا حرکت جوهری در جهانی که هر لحظه کشف جدیدی میشه یا اختراع جدیدی میشه، صحبت از کوانتوم کامپیوترز، صحبت از ایمپلنت توی مغز و ارتباط مغز و کامپیوتر، تلسکوپ وب که is looking back at the universe and probing the universe نزدیک به زمان بیگ بنگ حتی، و با همه این اختراعات و کشفیات جدیدی میشه و مسائلی که هست. حالا حرکت جوهری چیه؟ چه مسئله‌ای که قرنها پیش مطرح شده. البته این نظر صحیحی است، ولی همینطوری که در این صفحه جلوی من میبینید، این مسئله حداقل در ایران و مخصوصا در ایران، فکر نمی کنم جای دیگه الا مثلا چند تا کشور اسلامی هم، احتمالاً پاکستان و مالزی اینا هم هر از گاهی کسی مقاله می نویسه و یادی از حرکت جوهری میکنه. منتها ایران به هیچ وجه این مسئله متروک و مرتود نیست. همینطور که میبینید مقالات متعددی در این زمینه حتی در سالهای اخیر منتشر شده و این حرکت جوهری رو به همه مسائل مربوط میکنند. از مخصوصا نسبیت اینشتین خیلی مسئله حادی است، روانشناسی، شبت خدمت و تکامل داروین و امثال هم. البته من در این زمین، البته همینطور که تصور خواهید کرد، وقتی یک نفر مثل من، البته نیستن مثل من، این نقدی که من خدمتتون عرضه خواهم کرد، با افتخار این رو میگم، بعد از 400 سال این اولین نقد علمی، یعنی بر مبنای علم جدید هست که به این نظریه متروک چه ارز کنم، همینطور که می‌بینی متروک نشده، مرتود، و این رو اثبات خواهم کرد ظرف جلسه های آینده، به شدت مرتوده، هیچ توجیهی برای استناد به اون نیست به غیر از جهل و جمود. حالا نمیخوام زود قضاوت کنم، خوشبخت امیدوارم آخر این جلسات شما هم به این نتیجه برسید. در صورت همینطور که تصور میکنید حتی چاپ یک مقاله با نظریات من در این زمینه غیر ممکنه، چون مجله زدند، اسمش رو گذاشتند حکمت ملا صدرا و این مجله فلسفی هم هست. شما وقتی که از قبل به قاضی رفتید و حکم رو گرفتید، دیگه این چه فلسفه ایه؟ خب من میخوام الان خلاف نظر ملا صدرا بگم اینا همه مبتلاته. خب مقاله من رو چاپ نمیکنن. توجهید؟ برای همینه که این جهل و جمود
قرن‌هاست در این مملکت مونده و هنوز دارن اینها مدح و ستایش ملا صدرا رو میکنن. اوکی؟ مقاله که من چاپ کردم یعنی این پری پرینت هست و حتی متاسفانه در خارج از کشور هم اینها هنوز نفوذ دارند. در هر جا میرین جزء مجلاتی که در مورد فلسفه اسلامی یا فلسفه ایران و فارسی زبان هست، تمام توی هیئت مدیره و هیئت ادیتوریال بورد اینا هستند. اوکی؟ اینا هنوز اسم و رسم دارن، در هاروارد، استنفورد، برکلی سخنرانی میکنن و خب مثل هر نظریه ارتدوکسی دیگه اگر شما با مخالفت کنید یارگونه خیلی سخته که مطلب خودتون رو منتشر کنید و جای چاپ کنید. من هم از اون مستثنا نیستم، گله‌ای هم ندارم، کاملا متوجه هستم، ولی خب تلاش خودم رو میکنم و اگر شما تا آخر این گفتارها با من باشید خوشبختانه امیدوارم که شما هم با من هم عقیده بشید. در صورت مقاله ای رو که من به زبان انگلیسی چاپ کردم، یعنی پری پرینت هست و هنوز چاپ نشده در مجله‌ای، هست به عنوان Substantial Motion 400 Years of Wishful Thinking. You can download this on SSRN Social Science Research Network. You can go there and download the preprint. حتما این کار رو بکنید اگر که به زبان انگلیسی و به اصطلاح فلسفی در زبان انگلیسی آشنا هستید. خب این جلسه به عنوان یه مقدمه هست. جلسات بعد من وارد دقایق این بحث میشم و نقل قول موافقین این نظریه رو و مخالفی که نیست الان و تمام زمینه‌های فلسفی رو مطرح خواهم کرد و با مباحث فیزیک جدید و امثال هم. حالا یه نگاهی بندازیم. پس این مسئله حرکت جوهری نگید که این مسئله قدیمی شده و به قول انگلیسی ها who cares. نه، هنوز ملت دارن در این زمینه مقاله می نویسن و حتی افسوس انگیزتر از آن دکترا می گیرن، تزهای دکترای خود رو در این زمینه می نویسن. الان ببینید تایتل ها رو. سول از برزخ. اوکی؟ Substantial Motion and ملا صدرا's Theory of Human Becoming. اوکی؟ رشد و تحول انسان ها. نتایج فلسفی حرکت جوهری. بعد حالا این substantial motion حرکت، substance جوهر، substantial جوهری. substantial motion means حرکت جوهری. ولی این trans substantial motion یعنی این حالت تعالی رو هم میخوان که I don't think این عبارت از ملا صدرا باشه. این رو من دیدم دکتر نصر این رو شایع کرده. ترانس سابستانشال، ترانس به هر لغتی رو به عنوان پیشوند اضافه میکنید ترانس و این رو حالت متعالی و روحانی و عرفانی بهش میدید و این هم یک مصیبتی است که هست و خواهیم دید که این حرکت اصلاً غیر از مبتلات و مزخرفات چیزی نیست و هیچ چیزی به تعالی هم نداره. فقط یک عرض که دکانی شده است برای مدرک گرفتن و کتاب چاپ کردن و عنوان حکیم و عارف و علامه گرفتن. واقعا مسخره است. خواهید دید واقعا مسخره است. 2000 افکار 2500 سال پیش ارسطو رو که به صدرا رسیده بعد از 2000 سال که هیچ تغییری درش نبوده و هیچ متفکرین ایرانی هیچ منبع و منشأ دیگه ای نداشتن برای تفکر و انتقاد و کشف، اینها به ملا صدرا رسیده و از اونجا هم 400 سال بعد به ما رسیده و اینها به عنوان حکمت این جفنگیات رو به هنوز عرضه میکنن. در هاروارد سخنرانی میکنن و به سابستانشال موشن حرکت جوهری استناد میکنن. واقعا دردآوره و این درد رو من سعی میکنم به شما در جلسات آینده منتقل کنم. با من یک کمی صبور باشید، به اصل مطلب خواهیم رسید.
ببینید مقالات رو من نگاه میکردم، میگم این صفحه بعد از صفحه بعد از صفحه هست. و واقعا یکی از مسخره ترین مواردی که من دیدم این مقایسه حرکت جوهری و نسبیت ملا صدرا هست. این واقعا عمق جهل و حماقت افرادی که این رو مطرح میکنن وجود داره. کدوم حرکت جوهری و نسبیت ملا صدرا؟ آخه شما نمیفهمید؟ ملا صدرا حتی نسبیت گالیله رو هم نمیفهمید، نسبیت گالیلئی رو. بعد شما میخواید با نسبیت ملا صدرا مقایسه کنید، نسبیت خاص و نسبیت عام. خادم چقدر نفهم باشه. اینا در الفبا با هم اختلاف دارن. اینا اصلا دو تا پارادایم مختلف هستن. مثل که شما بیاید بین شطرنج و مثلا تنیس مقایسه کنید، ارتباطی با هم ندارن غیر از جهل، غیر از این در این مغزهای مفلوک که فقط که این ارتباط وجود داره. بعد میان مقاله میزنن و چاپ میکنند و مثلا from physics to philosophy, from philosophy to physics، نسبیت اینشتین، نمیدونم تکامل داروین و تحول انواع تحول جوهری ملا صدرا. غیر از جهل این مزخرفات فقط در ایران قابل انتشار هست. شما یک نفر دیگر رو بگید که در دنیا راجع به حرکت جوهری بحث کنه. اوکی؟ یه دو نفر بودن می اومده از فرانسه و چه اغراضی داشتن، هانری کوربن و کی این جهلیات رو تکرار میکرد بدون اینکه بفهمن. جوهری که ملا صدرا میگه اصلا وجود خارجی نداره. جوهر صورت نوعیه است. ملا صدرا هنوز تفکرش تفکر ارسطوییه. جوهر نوعیه یعنی اعتقاد به ایلان ویتال. به بحث اینها میرسم. اوکی؟ ارسطو معتقد بود و به تبع ملا صدرا که این سنگی که به زمین میفته به خاطر اینکه طبع سنگ این رو اقتضا میکنه. زمین طبیعت سنگ اینه که به طرف زمین بره، طرف پایین بره. اگر شما به حرکت جوهری اعتقاد داشته باشید و اون رو مطرح کنید، یعنی شما هنوز این مزخرفات ارسطو رو، یعنی گالیله که هیچ، نیوتن که هیچ، اینشتین که هیچ، هنوز دارید به مزخرفات ارسطو اعتقاد میکنید. کسی که به حرکت جوهری معتقده یعنی معتقده که زنگ به طرف زمین میره برای که طبیعتش اقتضا میکنه، آتش به طرف آسمان میره برای که طبیعتش اینه. اگر شما به این مزخرفات اعتقاد دارید، به حرکت جوهری هم اعتقاد دارید. بس دیگه این مزخرفات. اوکی؟ خب خواهیم رسید به این مسائل. ببینید این مقالات زیاده. حالا ببینیم که سایرین چی گفتن. البته این رو هم عرض کنم چون انتقاداتی شده سخنان من و این همه حرارت و گرمی که از سخن من برمیخیزه، اینا هیچ کدوم مرتبط با خود ملا صدرا نیست. ملا صدرا خب یک فردی بوده، احتمالا خیلی هم باهوش بوده، باسواد بوده، در مقابل عرض شود که فقیهان و اون خوشمغزان و افرادی که تفکر جامد داشتن و تعقل و فلسفه رو نفی میکردن، در مقابل اونها خیلی هم انقلابی بوده، خیلی هم روشنفکر بوده به قول معروف. ولی در این حال افکارش افکار مرتود و اشتباهی بوده، برای اینکه با جهان خارج ارتباطی نداشت. اوکی؟ پس این بحثی که من میکنم محاکمه و نقد ملا صدرا نیست. اگرچه افکارش اشتباهه ولی خب 400 سال پیشه، تقصیری برگردنه اون نیست. اون تلاش خودش رو کرده و ابتداعاتی هم به خرج داده با توجه به زمان خودش. اوکی؟ حرکت رو به جوهر تسری داده و سعی کرده یه سری مسائل فلسفی رو حل کنه. اون باهوش بوده. اونهایی که بعد از 2500 سال بعد از ارسطو و 400 سال بعد از ملا صدرا، بعد از کشفیاتی که در علم شده در مورد پرسپشن، مغز، روانشناسی، فیزیک ذرات، کیهان شناسی و اینا هنوز میان در تلویزیون و به استناد به حرکت جوهری
میخوان مثلا مسئله روح و جسم رو حل کنن، انتقاد به اینها وارده. من جمله آقای دکتر دینانی که من یک ویدیو دارم، میتونید ببینید، نقد افکار ایشون هست، نقد سخنان ایشون در تلویزیون ایران هست که حرکت جوهری مسئله روح و جسم رو ایشون میخواد حل کنه، ارتباط روح و جسم، و اون رو معجزه ملا صدرا خطاب میکنه. شما حتما این ویدیو من رو نگاه کنید در این زمینه. بذارید این رو هم نشون بدم. Substantial motion and new creation from Mullah Sadra, philosophy to physics. Okay, this is one of the most ridiculous ones here. میگوید که میگه substantial motion is Mullah Sadra's philosophical innovation in material existence. Since the four fundamental interactions are the major topics in physics, in this comparative study, substantial motion is tested based on physical achievements. ببینید نویسندگان این مقاله نه فیزیک میفهمن نه فلسفه. میخواد یک تئوری فلسفی رو بیاد تست فیزیکی کنه. ببینید tested based on physical achievements. میخواد نظریه ملا صدرا رو با نیروی عرض شود که هسته‌ای، اوکی، یا weak interaction or strong interaction or electromagnetic force or میخواد با اینا مقایسه کنه و تست کنه. این مقاله رو بایستی که در سطل زباله انداخت. من نمیدونم این چه ژورنالیست که این رو چاپ کرده. حماقت محض. این آبروی فیزیک و فلسفه هر دو رو میبره. اصلا چی بگی آدم؟ خجالت نمیکشن. anyhow این رو حتی با این نظر من راجع به این مقاله حتی امثال دکتر سروش، دکتر نصر، امثال هم موافقت خواهند کرد. اینها دیگه از جاده رفتن توی خاکی و از جاده پرت شدن. به قدر اینها نفهمند که انسان واقعا میخواد یقه بدراند. unbelievable. عرض شود که اجازه بدید بریم به یکم جلوتر. ببین حالا برگردیم به روشنفکرانی که یک کمی عرض شود احترام بیشتری دارند، از جمله های دکتر سروش که زحمت کشیده. ایشون اتفاقا من قول دادم بارها که کتاب نهاد نارم جهان ایشون رو نقد کنم و شاید هم این کار رو کردم. زحمتی کشیده ایشون. کتاب بسیار جالبی است، بسیار کتاب روح افزایی است. کتابی است که نثری که ایشون نوشته، البته نثر مخصوص خودش با اون الفاظ و عباراتی که به کار میبره، انسان، من یادم وقتی میخوندم کتاب رو 20 سال 25 سال 30 سال پیش، خیلی حالت شعف و شادی به انسان دست بده که این تحول جهانی و این تحرکی که از به سوی کمال و کاروان هستی به سوی کمال میره، وقتی میخونی حالت مثبت روحی، به قول اینوزی ها انرژی مثبت بهت میده. ولی خب تمام مبتلات متاسفانه. و این رو همونطور که در ویدیوهای دیگه هم گفتم، امیدوارم آقای دکتر این رو به این نتیجه رسیده باشه که اینها رو بیاد یکمی تصحیح کنه. در صورت در سال 1978 این حدودا این کتاب در اومده، مثل که ظاهرا همه هولوش انقلاب اسلامی سال 57 این کتاب در اومده. به احتمال زیاد این کتاب در مقابل با متریالیسم دیالکتیک مارکسیستا بوده. ایشون خیلی معلومه عجله داشته، خیلی هیجان زده بوده که در مقابل افکار چپی ها و مارکسیستا قدم کنه و بگه که ما در اسلام و در فلسفه اسلامی خودمون حرکت تولید میکنیم، حرکت جوهری داریم، به متریالیسم دیالکتیک احتیاجی نداریم. و خب خیلی هم مورد تشویق امثال آقای مطهری و از اون طرف حداد عادل و امثال هم قرار گرفته و کتابش مقبول باید شده. ولی حالا ببینید ایشون چی میگه راجع به حرکت جوهری. ایشون میگه عظمت و اهمیت. من هدفم اینه که نشون بدم چقدر حرکت جوهری در میان این فلاسفه معاصر ما و در طول تاریخ مهم بوده و اجر گرفته.
ایشون میگه که عظمت و اهمیت کشف و ابتکار حقیقت جوهری و تاثیر عمیق آن بر فلسفه و فرهنگ اسلامی به هیچ سوی کمتر از اهمیت آن دو کشف عظیم علمی نیوتن گراویتی و آینشتین ریلیتیویتی در سراسر تاریخ علم و اندیشه نیست. یعنی ایشون حرکت جوهری رو که یک مبحث فلسفی هست و اصلا ابطال پذیر تجربی نیست، این رو اومده با دو تا تئوری بکر علمی که اینها تجربی هستند و ابطال پذیر هستند و محک تجربه رو رد کردن، اینها رو اومده با اینها مقایسه کرده که کاملا بیجا و بی ربطه و از ایشون که تحصیلاتش در فلسفه علم هست و با پوپر، نمیدونم ایشون شاگرد پوپر بوده یا مطالعه کرده پوپر رو، کسی که پوپر میدونه و پوپر رو به ما و خود من از ایشون من کلی از ایشون استفاده بردم و یاد گرفتم، این رو میاد این مطلب رو بیان میکنه. خیلی جای تعجبه. مثل که شما بیایید نقاشی ونگوگ رو با حرکت جوهری مقایسه کنید، هر دو زیباست، ارتباطی با هم نداره. apples and oranges. بعد ایشون گزافه گویی میکنه و میگه که ما بایستی در مقابل این فرهنگ های بیگانه و افکار خارجی، منظورش احتمال چپی ها هست، مارکسیستا، بیایم و گوهرهای گرانبهای خود رو در فرهنگ و فلسفه خودمون عرضه کنیم. چیزی مثل حرکت جوهری مکتون و مخفی مونده و ارزشش روشن نشده و ایشون اومده این رو معرفی کنه. خیلی واقعا سینه چاک میکنه برای این حرکت جوهری و خواهیم دید که واقعا جز مهملات نیست متاسفانه و خیلی طبیعی است. مگه میشه شما فیزیک 2500 سال پیش رو بیارید به عنوان فلسفه مطرح کنید و این هنوز چیزیش باقی مونده باشه؟ برتران راسل میگه کتاب طبیعیات و فلکیات ارسطو به حتی یک جملهش هم دیگه درست نمونده، قابل صحت نداره، تمام باطل شده. خب ما بیام مزخرفات فلسفه فیزیک ارسطویی رو بیاریم، طبیعیات ارسطو رو، و انتظار داشته باشیم که در قرن 21 که ملت صحبت از کوانتوم گراویتی و فیلد تیوری و کوانتوم مکانیکس و اینها میکنن، هنوز اینها اعتبار داشته باشه؟ اصلا پارادایم ها قرنها 25 قرن این پارادایم ها با هم اختلاف داره. معلومه که اینا به هیچ نمیارزه، به هیچ ارزشی نداره و مسخره است. مثل که برید طب قدیم که نمیدونم سردی و گرمی و نمیدونم اینها رو بیارن، که اونها رو آوردن، اونها رو میارن دیگه به عنوان طب سنتی، مزخرفات رو هنوز عرضه میکنن و این واقعا جای شرم داره. ایشون اضافه میکنه که در پرتو این اصل پربرکت، ماجراهای فلسفی پیچیده و مرد افکنی، خدا میدونه چند تا مرد افتادن در مقابل مسائل، چون حدوث و قدم، ازل و ابد، خلقت و معاد، حرکت و زمان، روح و بدن، به نحوی بسیار طبیعی، خیلی طبیعی، برای چشم انداز واحد قرار میگیرند و در یک افق روشن جامعه تاریکی از اندام آنها برگرفته میشود، تمام لخت میشن به خاطر حرکت جوهری. جامعه تاریکی از اندام آنها، ایشون به قدری با این الفا بازی میکنه که بعضی وقتا دیگه جامعه تاریکی جامعه تاریکی یعنی چه؟ جامعه تاریکی اصلا معنی داره از اندام کسی برداشتن؟ خب ایشون نسل زیبایی داره ولی خب بعضی وقتا دیگه زیاده روی میکنه و میگه از غذا سرکنجبین صفرا رو زود. به این رو من این مسئله روح و بدن رو در یک ویدیو مطرح کردم، حتی اونجا نگاه انتقادی من به دکتر دینانی هست و مطالبی که ایشون در تلویزیون رسمی ایران گفته واقعا جای تأسف داره. این رو من نقد کردم که به چه صورت این حرکت جوهری مسئله روح و جسم رو حل میکنه. اوکی، مسئله حرکت جوهری باید مسائل خودش رو اول حل کنه قبل از که بتونه مسائل خلقت و معاد و روح و بدن رو حل کنه. اوکی. دکتر نصر سالهاست در این زمینه داده سخن میده و در هاروارد این طرف اون طرف سخنرانی میکنه و حکمت اسلامی رو عرضه میکنه به عنوان حکیم، این طرف اون طرف میره و خواهیم دید که اینها جز مهملاتی نیست. ایشون در شرح و بسط حرکت جوهری میگه که instead of positing existence
with permanent substances in which only accident could undergo motion in classical philosophical sense. یا تئوری immutable atoms میگه ملا صدرا این رو مطرح کرد که the whole world of nature as partaking in transformation that affects the very substance of thing. میگفت که ملا صدرا این حرکت جوهری رو مطرح کرد که نه تنها ظواهر بلکه سابستنس و جوهر اشیا رو هم تحت تاثیر قرار میده و همه رو به طرف like a long caravan moving from lowly state of material existence to empyrean. میگه که این حرکت جوهری این کاروان خاکی رو، کاروان طولانی خاکی رو به آسمان و به ملکوت پرمیکشاند و برمیانگیزاند. این با این حرکت جوهری این عالم خاک به عالم افلاک و عالم الوهیت میرسد. این هم تعبیر دکتر نصر است. این رو در یک گفتار مستقل خواهم آورد. حالا اینجا به عنوان مقدمه میگم که نگید که من صحبت از مبتلات و ترهات و مهملات کردم و خب میگید خب این داره ادعا میکنه، هیچ دلیل نیورد. ببینید یک دلیل ساده میارم، این که میگوید که تمام جهان، تمام اگزیستنس این کاروان moving from lowly state of material existence to empyrean, right؟ یا اونجا که دکتر سروش میگه که اینها تمام طبیعت در چشم انداز واحد قرار میگیرد و این حرفا. شما نگاه کنید، ببین آقا به مریخ نگاه کنید. مریخ میلیاردها ساله یه مش سنگ و خاک و گرد همینجور اونجا به صورت طوفان اینا به هم میخواد. چی شد پس حرکت جوهری؟ مگه نمیگه در حمام هستی هست؟ شما یه نگاه به منظومه شمسی بندازید، کجا حرکت جوهری هست؟ کجا کسی به تکامل رسیده؟ آخه بس این مزخرفات بس. دکتر نصر، شما مثل یه کسی بره تو گلخونه خونهشون بشینه بعد بگه همه هستی پر از گل و بلبله. آخه بابا چه عکسای مگه ندیدی اونجا پروب هست روی مریخ؟ میلیاردها ساله هیچ خبری نیست اونجا. کدوم تعالی، کدوم کاروان، به کجا میره؟ این مزخرفات چیه؟ خجالت بکشید دیگه. بعد از 70 سال که این مزخرفات رو به خورد مردم دادید بسه. شما نپتون رو نگاه کنید، نمیدونم زحل رو نگاه کنید، یه ده یخ زدن یه دم شنه. کدوم حرکت، کدوم تعالی، کدوم حرکت جوهری، کدوم رشد از قوه به فعل؟ اینا فقط ما در زمین سراغ داریم حیات رو. یه پدیده نادری است و علتش رو هم فیزیک و شیمی اینا کشف کردن. از مندلیوف به این طرف، از نیوتن به این طرف، تمام این تحولاتی که شما میبینید معلول حرکت اتم هاست. این مزخرفات چی؟ حرکت جوهری و اینا ما دقیق میدونیم از طریق شیمی. DNA is a chain of atoms, micromolecules. شما یه اتم رو، یه مولکول رو تغییر بدید، یکی از بیسای ژنوم رو تغییر بدید، خواص اشیا فرق میکنه. سیب رنگش عوض میشه، نمیدونم انسان چشمش آبی میشه. ما میدونیم تمام این خواص اشیا از کجا میاد. تکامل رو میدونیم، داروین فیگرات کرد. این مزخرفات چیست که همه حرکت جوهری است؟ حرکتی در جوهری نیست. من نشون خواهم داد. جوهر، ارسطو فکر کرد همه اجزای طبیعی طبیعت دارد. مثلا نمک طبیعت شوری داره، سیب طبیعت شیرینه، سنگ طبیعتش اینه که به طرف زمین بره. اینا تمام باطله، جهل 2500 سال پیشه. این مزخرفات چیه به خورد مردم میدید؟ کتاب چاپ کردن، 30 تا کتاب چاپ کرده، 100 تا مقاله در این زمینه. تمام مزخرفه، تمام مزخرفه. بس دیگه. اینم به آقای مهدوی کنی که حرکت نسبیت اینشتین رو این حرکت جوهری میدونه.
اینشتین یک چیزی نوشته بودن که اینشتین گفته من مسلمان شدم. اینشتین گفته مسلمان شده. خب حالا البته this is news. اینشتین یک چیزی نوشته بودن که اینشتین گفته من مسلمان شدم، شیعه هم شدم، طرفدار امام صادق هم هستم از کتاب‌های خارجی هم. که اینشتین میگه من وقتی که مسئله معراج پیغمبر اسلام رو شنیدم که پیغمبر معراج کرده، رفته و برگشته در خونه تکون میخورده، یک سیری که بیشتر از سیر نور بوده، نوری که هر ثانیه نمیدونم 300,000 کیلومتر راه میره، پیغمبر زودتر رفته، در تکون میخورده، اون چکش در برگشته پیغمبر، همه عوالم هم دیده. این همون حرکت نسبیتی است که اینشتین درک کرده و حرکتی است که شبیهش مولا صدرا درک کرده، مثلا حرکت جوهری. ببینید نسبیت رو تشابه به حرکت مولا صدرا، این بنده خدا نه نسبیت اینشتین رو فهمیده الف باش رو، نه حرکت جوهری رو. میگه که بیش از سرعت نور، اصلا اولین فرض نسبیت اینشتینه که نمیتونید شما سرعت نور سرعت حدی هست، نمیتونید به اون برسید. میگه که پس سریعتر از سرعت نور رفته. بنده خدا نه اینشتین رو فهمیده نه مولا صدرا رو فهمیده. بعد رئیس ریاست دانشگاه هم شده. بعد بحثم رو برای این جلسه کوتاه میکنم، نمیخوام بیش از نیم ساعت بشه. در جلسات بعد تمام این مباحث رو، جوهر رو توضیح میدم، حرکت رو از دید مولا صدرا رو توضیح میدم، صورت نوعیه رو که مفهوم بسیار کلیدی هست در حرکت جوهری توضیح میدم، دلایل ردش رو میگم. ممکنه با بحث با تکامل داروین رو مطرح بکنم که اینا هیچ ارتباطی به هم ندارن و مقایسه با اونها حماقته، و مطالب رو میارم از آقای مطهری، از دکتر سروش، از دکتر نصر و امثالهم، و این مسئله رو خواهیم شکافت و هاپولی نقطه پایانی بر این همه ترهات و مهملگویی ها خواهیم گذاشت. امیدوارم که بتونم در این فرصت این رو به صورت یک کتاب هم چاپ کنم. این رو خدمتتون عرض میکنم، این اولین نقد علمی است بعد از 400 سال بر حرکت جوهری مولا صدرا. من حرکت جوهری رو در دوران انقلاب فرنگی که دانشجو بودم به دانشگاه، این رو مطالعه کردم، فلسفه اسلامی رو. کتاب شرح منظومه سبزواری رو از الف تا یا مطالعه کردم نزد مرحوم سید رضی شیرازی. کتاب‌های علامه طباطبایی، علامه که چه عرض کنم، آقای طباطبایی، آقای مطهری، دکتر سروش، دکتر نصر، تمام اینها رو من مطالعه کردم در این زمینه و میدونم. اینطوری هم نیست که من یک شب بیدار شدم گفتم پس این حرکت جوهری باطله. من به عنوان یک دانشجوی علاقه‌مند مثل بقیه دیگران رفتم اینا رو خوندم، ولی تحصیلات فیزیک هم کردم، دکترای فیزیک دارم. بعد به این نتیجه رسیدم که خب اینها محتملات و مبتلاته. سایر محصلین فیزیک و دانشمندان ایرانی این مباحث رو مطرح نمی‌کنن، چون اونها خوشبخت بودن، مثل من نبودن که 2 سال 3 سال چندین سال وقتشون رو تلف کنن که این مهملات رو بیاموزند. اوکی؟ برای اونها در این زمینه حرفی نمیزنن. اگر میدانستن که این مهملات چیست بیش از من فریاد میکشیدن. ایام بکام تا نوبت آینده.